سلام خدمت شما عزیزان. عذرخواهی میکنم، یه موضوع بود باید حتما با شما در میون بذاشتم. بزرگوارها، واقعا زشته، به خدا زشته این زیبایی های طبیعت رو ما اینجوری بخوایم بهش خدشه وارد بکنیم و این زیبایی ها رو به این صورت خرابشون بکنیم. واقعا زشته و ظلمی که در حق خودمون میکنیم. اگر تفریح کاری هم میخواید انجام بدید، درست انجام بدید. به خدا ظلمه این کارا. واقعا چجوری براتون بگم، نمیدونم چجوری بیانش بکنم. واقعا زشته، واقعا زشته، واقعا زشته که بعضیا به خاطر 5 دقیقه 10 دقیقه 1 ساعت اشغال خودشون بخوان این زیبایی های طبیعت پروردگار رو اینجوری خراب بکنن. نکنید دوستان، نکنید. خدا وکیل حقی طبیعت نیست که ما اینجوری بخوایم خرابش بکنیم. با عرض معذرت.